سلام بچه ها، حالتون چطوره؟ امیدوارم حالتون خوب باشه. من آوا هستم، دوباره برگشتم با یه ویدیوی جدید. ویدیوی امروزم یه کمی خودمونی تره. ویدیویی که موضوعش رو خود شما توی کامنت های پست قبلی برای من درخواست داده بودین. خواسته بودین که بیام این مسیری که تا اینجا اومدم برای این شاخه اصلا کلا چی شد که من رسیدم به این مرحله با این زبان چینی و این شرایطی که الان هست بیام صحبت کنم، تعریف کنم براتون. پس ویدیوی امروز تا حدودی میشه گفت خودمونیه. خب از کجا شروع کنیم؟ شاید بهتر باشه از دوران دبیرستان شروع کنم یا شاید هم از بچگی. علاقه من به زبانهای خارجی در اصل از بچگی شروع میشد. من یادم مثلا اون موقع که من پیش دبستانی بودم، اصلا کلا هیچی بلد نبودم، اینجوری بود که مثلا مدرسه میومد به حالا بچه های فامیل و آشناها، اونایی که مثلا سنشون میکشید، در حد الفبای انگلیسی و این چیزا بهشون یاد میداد و من انقدر مجذوب این میشدم، برای من انقدر جذاب بود این ظاهر اینا، تلفظ اینا. میرفتم التماس میکردم، میگفتم که بدین تکلیفاتون رو من براتون بنویسم. از روش مثلا هی من اینا رو، تو میخوای مثلا 10 بار A رو بنویسی، 10 بار B رو بنویسی، بده من برات بنویسم، هم تو میری برای خودت تفریحتو میکنی، همین که من حال میکنم. گذشت و بزرگتر شدم، رسیدم تقریبا به 4م دبستان و خیلی دوست داشتم زبان یاد بگیرم، خیلی زیاد. اینجوری بود که مثلا توی این شبکه‌های ماهواره‌ای مثلا می‌دیدم خارجی حرف میزنن، حالا خارجی میگم چون لزوما انگلیسی مد نظرم نبود، مثلا این شبکه‌های چی بود، عربی بود، کارتون پخش می‌کرد، مثلا اونا رو میدیدم، یا حالا اونایی که انگلیسی بود، ولی عمدتاً انگلیسی رو خیلی دوست داشتم. رفتم شروع کردم به عجز و ناله و التماس به بابا و مامانم که تو رو خدا بذاری من کلاس زبان شروع کنم. اونا هم میگفتن خب نه ممکن رو مدرسه تاثیر بذاره و اینا و اینا اینا. من گفتم نه، قول میدم که اینجوری نشه، من درس خودم میخونم و اجازه بدین زبان رو هم بخونم خودم. اینجوری شد که من شروع کردم توی یه زبانکده خیلی محلی کوچولوی سر کوچمون، توی کلاسی که مثلا شاید تعداد خیلی کمی بچه نشسته بودیم، انگلیسی رو اونجا شروع کردم. یه مدت اونجا زبان انگلیسی خوندم، فکر کنم شاید 1 سال پایه رو خوندم و بعد از اون این زبانکده درست یادم نمیاد جابجا شد یا ما جابجا شدیم، هر چی که بود من دیگه نمیتونستم اونجا برم، بعد عوض میکردم زبانکده رو. اون موقع بود که رفتم سراغ یه زبانسرایی. اون موقع ما توی شهر داراب زندگی میکردیم به خاطر شغل بابام و این زبانسراه فکر کنم اسمش نوید بود، اونجا معروف بود اون موقع. رفتم اونجا و یه دونه تعیین سطح دادم، شروع کردم کلاس‌ها رو رفتم. اوایل احساس میکردم خیلی چالشیه برام، چون اصلا اون سطحی که اینا داشتن کار میکردن، سطح زبان نه ها، سطح تدریس، سطح زبانکده خیلی فرق داشت با اون چیزی که سر کوچه ما داشت کار میشد. ولی من خیلی دوست داشتم و دلم نمیومد، یعنی به هم استراب میداد ولی دلم نمیخواست که بیخیال شم. یادمه اون اوایلش مثلا اولین ترمی که اونجا رفتم نمرم پایین بود و تقریبا ته کلاس بودم. بعد دیگه چند تا ترم که اونجا بودم، بعد من نمرم اومده بود مثلا روی 90 100. بعد دوباره گذشت و ما از اون شهر دوباره به خاطر شغل بابا رفتیم شیراز. و خب شیراز دیگه نوید رو من نرفتم ادامه بدم، رفتم سراغ کام زبان ایران. موقع فکر کنم مثلا 12-13 سالم بود. کام زبان ایران رو که من شروع کردم، دوباره یه جهشی توی میزان سختی کلاسا و مطالب و کتابا بود و واقعا برام چالش بود، ولی باز اونجا هم اینجوری بودم که ته کلاس بودم. یادم یه روز اون تیچرمون برگشت به بغل دستیم گفت که خب
این نمیفهمه و یاد نمیگیره و اینا. تو مثلا من هر چی میگم چون انگلیسی حرف میزد، من نمیفهمیدم واقعا، چون تو زبانکده قبلی همه فارسی با اون حرف میزدم. بهش گفت که تو حواست بهش باشه، مثلا تو حواشو داشته باش. خیلی بهم برخورد، خیلی زیاد. و اینجوری شد که از اون روز من اصلا خیلی درس میخوندم، یعنی سر اینکه من بخوام مثلا به این تیچره ثابت کنم که نه من بی ارزه نیستم، نمیدونم میتونم از پس زبان برمیام و اینا. از طرفی هم خب هر سری که من این زبانکده رو ادامه میدادم همیشه مجبور بودم این تضمین رو به خانواده بدم که نه من هندل میکنم اینو، مدرسه رو، زبانکده رو، و میخوام که تا تهش برم. و خب هرچی سالهای مدرسه بالاتر میرفت خانواده بیشتر نگران میشدن که خب رو درست مثلا تاثیر نذاره، چون این داره سنگین میشه، مثلا سطحش داره میره بالاتر. من یه قول میدادم که نه من میتونم، اوکی، از پسش برمیام. و خب از اون طرف هم توی زبانکده داشتم اینجوری اذیت میشدم، نمیتونستم به رو خودم بیارم، واسه همین خیلی داشت به فشار می آورد. نشستم شروع کردم درس خوندن، خیلی میخوندم. بعد مثلا میرفتم سعی کردم این کارتونا و انیمیشن هایی که مثلا می آوردن سر کلاس اینا رو پیدا کنم، مثلا برم با اونها یکم تمرین کنم. یا اینم بگم مثلا شرایط مالی آنچنانی هم نداشتم که حقیقتا بخوام برم منابع خیلی زیادی بگیرم بدوم دنبال همه چیز. نه، در همون حد مثلا زبانکده بود و نهایتا کتابای زبانکده و سی دی و مثلا این چیزا که خود زبانکده بهمون میداد. من دیگه چسبیده بودم به هم. کانون زبان ایران رو من یه چند سالی موندم، یعنی دیگه میتونم بگم که کانون زبان ایران رو من تو مثلا لول نوجوان شروع کردم. اگه درست یادم باشه اسم کتابش فکر کنم Let's Go بود، همچین چیزی. از سطح میانیش من اصلا تعیین سطح داده بودم، شروع کردم رفتم دیگه تا بزرگسالش رو هم رفتم و تا ادوانس 3 رو من رفتم. و اینجوری بود که دیگه مثلا به اد 3 که رسیده بودم دیگه جز تاپ های کلاس بودم. و حالا اغراق نمی کنم واقعا برام کف مرتب می زدن، همش حرف می زدم. یکی از کارهایی که مثلا می کردم این بود که خیلی حرف می زدم، سر معلمه رو من می خوردم خدا وکیلی. یه رفیقی هم داشتم، اونم چیز بود، اون بریتیش میخواست کار کنه، اون لهجه بریتیشش داشت کار میکرد. من دوست داشتم که امریکن صحبت کنم. بعد ما با هم حرف میزدیم، از اون ور این تیچره رو بدبخت رو درگیرش میکردیم، زمان کلاسش رو میگرفتیم. همیشه سر کلاسایی که مثلا ما میرفتیم تیچرها اون برنامه ترمشون به هم میخورد، پس حرف میزدیم. من خیلی سوال میپرسیدم که یادم یه بار یکی از تیچرها برگشت بهم گفت که you're a bookworm. بعد اونجا تازه واژه bookworm رو یاد گرفتم که به چه معناست. خلاصه که زبان انگلیسی رو من اینجوری پیش بردم و حالا از اون ته کلاس بودنه انقدر خوندم تا رسیدم به ادوانس و دیگه رمانای انگلیسی رو برای خودم میخوندم، فیلم‌ها رو بدون زیرنویس میدیدم، پادکست رو راحت گوش میکردم. این دیگه عملاً برام شده بود مثلا یه چیزی که یه زبانی که شاید بگم مثلا پا به پای زبان مادریم داشت برای من پیش میرفت. حالا توی همین پروسه زبان انگلیسی من به دبیرستان که رسیدم، قهوه خورم، به دبیرستان که رسیدم من یادمه که خیلی چالش داشتم سر انتخاب رشته. من همیشه دوست داشتم برنامه نویسی کامپیوتر بخونم، خیلی دوست داشتم، یعنی دوست داشتم مثلا هکر شم یا مثلا دوست داشتم برم ناسا، تو تیم کامپیوتری ناسا باشم. واقعا هم بهش علاقه داشتم. موقع انتخاب رشته دبیرستان اومدم برم رشته برنامه نویسی کامپیوتر توی اسمش چیه؟ هنرستان. بعد خانواده دوباره اینجوری بودن که نه فقط پزشکی، فقط مهندسی، فقط رشته های نظری، نمیدونم هنرستان مال سطح پاییناست، هنرستان مال ضعیفاست. کلی چالش داشتم و اینو با هزار بدبختی راضیشون کردم. روزی که میخواستم برگه پر کنم بدم به مدرسه، اولویت ها رو بنویسم، بابام یه تریک ریزی به من زد یه شناختی داشت از شخصیت لجباز من، اومد چیز کرد، داییمو نشوند،
که بهش گفت که آره ما هر کار میکنیم دیگه قبول نمیکنه و میخواد بره هنرستان و گوش نمیکنه، معدلش بالاه ولی خودش دوست داره اینجوری کنه. دایی من اومد چیز کرد دیگه، گفت که نه حتما دروغ میگه، حتما نمیدونم بلد نیست، حتما از پسش بر نمیاد فلانه، وگرنه که مثلا ریاضی هم خب از تو ریاضی هم میتونه بره کامپیوتر بخونه و اینا. من اینجوری بودم که دوباره بهم برخورد. کلا این چیز مسیرهای زندگی من با برخوردن چیز شده، تنظیم شده. من برخورد و لج کردم، گفتم که باش من نشونتون میدم که من مثلا سر پایین بودن معدل یا چیزی نیست، من میتونم از ریاضی میرم. هرچند که من واقعا هنوزم معتقدم که اصلا این نگاه اینجوری به هنرستان واقعا اشتباهه. بچهای هنرستان اتفاقا کار درست رو میکنن، از اول دارن میرن تو خط رشتهشون، قطعا خیلی توانمندتر از بقیه بالا میان، به نظر من این نگاه منه. ولی خب خلاصه که اون موقع حالا اون زمان و اون شرایط و اون نوع نگاه جامعه من اینجوری رفتم ریاضی فیزیک. بعد معدلم اون موقع فکر کنم 18 بود، وارد رشته ریاضی شدم که برم برای علوم کامپیوتر. همزمان هم زبانه رو من داشتم میخوندم، یعنی برای من دیگه این اصلا شده بود یه بخش عادی از زندگیم. بعد همینجوری مثلا تو پروسه دبیرستان و ریاضی فیزیک هم هی داشتم به انتخاب رشته دانشگاهی و کنکورم فکر میکردم. مثلا یه بار همیشه خب نقاشی دوست داشتم، مثلا یه بار مامانم میگفت میخوای برو هنر بخون، یه بار نمیدونم مثلا میرفتم فلان مسابقه ورزشی مثلا مقام میآوردم، میگفتن بیا برو علوم ورزشی بخون، چه میدونم یکی میگفت مثلا بیا برو پزشکی بخون، یکی میگفت بیا برو مهندسی بخون. هر بار حالا همینجوری من هی داشتم برای خودم پاسکاری میشدم. خودم هم هیچی از بعد نمیدونستم چی میخوام، فقط میدونستم که دوست دارم برنامه‌نویسی بخونم. همزمان هم مثلا سرچ میکردم، تلاش میکردم خودم یه چیزایی یاد بگیرم، 4 تا تکنیک یاد بگیرم. اینجور شد که خب سال اول دوم ریاضی فیزیک گذشت، من نتونستم درس، یعنی اصلا سنگین بود برام، حوصله‌اش رو نداشتم بشینم درس بخونم. یه سری دروس تخصصی ریاضی بود که واقعا احساس میکردم نمیتونم باش هیچ ارتباطی بگیرم، اصلا نمیفهممش، قشنگ با تک ماده داشتم اینها رو رد میکردم. تا اینکه رسیدم به پیش دانشگاهی. سال پیش دانشگاهی تصمیممو گرفتم که من هرچی فکر میکنم، چون دقیقا همون سال رسیده بودم به ادوانس 3 زبان انگلیسی رو تموم کردم و یه لحظه احساس کردم که خلایی توی زندگیم ایجاد شد. من بدون زبان خوندن احساس میکردم یه بخشی از هویتم کم شد یهو، انگار اعتماد به نفسم مثلا ریخت، یه جوری بود دیگه نمیدونستم که دوست دارم مثلا تو برنامه این هفته‌ام چیکار کنم. از اون برم دیگه خب تموم شد دیگه، کلاساش سطحش تموم شد، کلاسی نبود که پاشم برم ثبت نام کنم. در نتیجه یه بودم که خب من میخوام دانشگاه زبان بخونم، همین انگلیسی رو برم دانشگاه مترجمی بخونم. یکم سرچ کردم، تحقیق کردم، دیدم که خب باز مترجمی مثلا گرایش محسوب میشه، من باید در هر صورت با ادبیات برم جلو. هیچ وقتم ادبیات رو دوست نداشتم، ادبیات فارسی رو دوست نداشتم، ادبیات انگلیسی، اصلا هیچ زبانی ادبیاتش رو من دوست نداشتم. من زبان دوست داشتم، دستور بخونم، واژه بخونم، جمله سازی انجام بدم، این ساختارش رو من خیلی دوست داشتم. خلاصه که سال پیش دانشگاهی تصمیم گرفتم که کنکور زبان بدم. رفتم با معاون مدرسه‌مون صحبت کردم، با معلم‌ها صحبت کردم، گفتم که من اعتماد به نفس، گفتم که من میخوام کنکور زبان بدم. مدرسه‌مونم یه مدرسه خیلی معمولی دولتی توی شیراز بود که معروف هم از اسمشو نمیگم. بعد اینجوری بود که مثلا خروجی موفق این مدرسه ازدواج موفق داشت، یعنی مثلا از اون کلاس ما 40 نفر بودیم و اینجوری بود که واقعا با هم صحبت میکردیم، کسی این وسط نمیگفت دلم میخواد فلان دانشگاه تاپ برم، نهایت طرف میگفت دلم میخواد دانشگاه دولتی قبول شم. این در این حد کسی اصلا براش مهم نبود اونجا. من رفتم به معاونمون گفتم ببین من تضمینی امسال دانشگاه تاپ قبولم، تاپ هم منظورم مثلا دانشگاه‌های تهران بود، ولی ازت یه چند تا چیز میخوام، امتیاز ویژه میخوام به من بدی که من بالاخره اینجا یه مدرسه معمولیه، هیچی که نداریم، حداقل من بتونم خودم مثلا اون زمان اضافه رو بذارم.
گفت که خب چی میخوای؟ گفتم که مورد اول این که من باید بتونم موبایل بیارم مدرسه، چون من از دیکشنری استفاده میکنم برای درس خوندن، دیکشنری تو موبایلمه و سختمه نمیتونم. گفت خب اوکی، من بهت اجازه میدم که تو موبایل بیاری ولی سر کلاسات نباید درش بیاری، فقط اجازه داری مثلا اون وقتایی که میری مثلا بشینی درس بخونی توی مثلا فلان اتاق آموزش پیش مثلا فلان مسئول بشین درس بخون، اونجا اجازه داری. گفتم خب باشه. بعد با معلم‌ها صحبت کردم، مثلا سر کلاس‌های زبان نمیرفتم، گفتم آقا من کلاس رو نمیام ولی قول میدم که مثلا نمره امتحان پایان ترمم زیر 18 مثلا نباشه، همیشه هم 20 بود. بعد مثلا اینم اوکی داد. بعد دروس تخصصی شیمی و فیزیک و اینا رو رفتم صحبت کردم، گفتم حقیقتا من امسال میخوام 4 تا تک ماده بزنم، میخوام به زور فقط اینا رو رد کنم، حتی اگه نیاز باشه شهریور یا دی پاس میکنم کلا. و اینکه فقط الان میخوام تمرکزمو بذارم رو کنکور زبان، مثلا نمیخوام ریاضی ادامه تحصیل بدم، یعنی اینجا ریاضی برای من آخر خطشه، من میخوام تمامش کنم. بعد دیگه حالا کم و بیش اوکی دادن و قبول کردن، حالا معاونه هم چون خودش قبول کرده بود باشون صحبت کرد و اینجوری شد که من واقعا توی اون مدرسه مثلا یه جوری انگار داشتم کاملا هدفمند برای این کنکور درس می‌خوندم. درسمو خوندم و آزمون قلمچیام هم میدادم و مثلا رتبه معمولا 1 تا 3 شیرازم میشدم و خیلی سرم بالا بود تا اینکه کنکور دادم، نتیجهش اومد سال اول، رتبم شد 2000 منطقه. خب 2000 منطقه من اصلا نمیتونستم تهران زبان انگلیسی بخونم. از طرفی هم توی همین مسیر کنکور من اصلا نظرم عوض شد، یهو رفتم تو خط زبان اسپانیایی. هی داشتم فکر میکنم خدایا اسپانیایی بخونم، من که انگلیسی و این همه خوندم تا اینجا. مدرسه هم که صرفا براش مهمه که من بیام بگم مثلا من فلان دانشگاه قبول شدم، مثلا رشته براش مهم نیست. میخواد نهایتا بریم مثلا بگه من چیز دیگه، بچه‌های مدرسه ما مثلا قبولی فلان دانشگاه داشتن. اینجوری شد که من کلا رفتم رو خط اسپانیایی، یعنی وسط سال کنکور مثلا خط رو عوض کردم و یکم دیر بود دیگه، گروه 4 بود، دروس عمومی اولویت بود، من تا اونجا اصلا تخصصی رو اولویت گذاشته بودم و توی کنکور هم مثلا من 80 خورده درصد زبان تخصصی زده بودم، ولی مثلا فکر کنم 14-20 درصد ادبیات فارسی یا عربی رو مثلا 30-40 درصد زده بودم. اینجوری شد که خب ادبیات تهران که هیچ کلا قبول نشدم. اسپانیایی هم من از 150 تا انتخاب رشته سال اولم 3 تا دونه انتخاب رشته کردم که یادم دوباره خانواده‌ام خیلی چالش داشتن، نه این کارو نکن، 3 تا چیه بیشتر بزن، گفتم نه یا این یا هیچ. 3 تا هم فکر کنم یکیش اسپانیایی دانشگاه تهران بود، رشته که اصلا کلا نداره، اسپانیایی علامه و ایتالیایی دانشگاه تهران، اینا رو زده بودم. بعد حقیقتا حالا نمیدونم، فکر کنم که شایدم به جای ایتالیایی من ادبیات انگلیسی رو زده بودم، نمیدونم هرچی بود و خلاصه هیچ کدوم نیاوردم. حالا تو رو مدرسه‌ام ضایع شده بودم و اصلا رو خودم نیاوردم. گفتم آقا من پشت کنکور موندم، تصمیم گرفتم پشت کنکور بمونم و سال بعد کنکور بدم. شد سال بعدش من دیگه داشتم میخوندم برای اسپانیایی و حالا همون سال اوله هم هر از گاهی زبان چینی رد میشد از سرم، به خاطر اینکه همیشه از نوجوانی چون مثلا رزمی کار میکردم، کنفو کار میکردم، واقعا یکی از الگوهای زندگیم بروسلی بود، بعدیش جکی چان بود و بعدی هم دانیین بود. من خیلی دوست داشتم که یه روزی برم چین رو ببینم، همیشه این کشور کلا علاقه داشتم، ولی اینکه بخوام برم زبانش رو بخونم واقعا تو خودم نمیدیدم. اینجوری شد که من توی سال اول کنکورم 1-2 بار بهش فکر کردم، بعد گفتم نه ولش کن، میرم نهایتا آموزشگاه اینو یاد میگیرم، چون این در واقع نگاه هم به زبان چینی این بود که خب زبان چینی که زبان خیلی خاصه، اصلا تو ایران بهش دردی نمیخوره. خب نمیدونستم واقعا که مثلا شاخه کاریش چجوریه. نهایت کاری که من با خوندن این شاخه میتونم انجام بدم اینه که پاشم برم فروشنده
4 تا فروشگاهشم یا مثلا منشیشم یا چیزی و تو شاخه خودم نمیتونم کار کنم، بعد اینو بپذیرم. همون بهتره که مثلا برم اسپانیایی چیزی بخونم، حداقل 4 تا آدم علاقه دارن بهش دیگه، شاید بشه باش کار کرد. واسه همین هی دو دل بودم. بعد دیگه به سال دوم که رسید من یهو تصمیمم گرفتم. اولش برای اسپانیایی میخواستم بخونم، ولی باز دوباره نیمه راه گفتم که نه، من هرچی فکر میکنم من میخوام زبان چینی بخونم. زبان چینی هم که خب کلا توی ایران دانشگاه تهران داشت اون موقع، بهشتی داشت و علامه و فکر کنم که دانشگاه اصفهان هم اون سال نداشت، یعنی فقط همین 3 تا داشتن. سرچ کردم و تحقیق کردم و با بچهای زبان چینی صحبت کردم و خب با توجه به رقابتی هم که توی این شاخه هست، یادمه که یه نفر که باهاش صحبت کردم گفتم چجوریه شاخه کاریش و اینا، گفت که نه به درد نمیخوره، هیچی نداره، نمیدونم به زور میگذرونیم فلان اینا. من برگشتم بهش گفتم که اون آقای دانشجو دانشگاه تهران بود، بهش گفتم که خب که اینطور پس من آگاه به این که هیچی نداره دیگه صرفا از روی علاقه وارد شاخه میشم، چون واقعا دوست دارم رشته رو. بعد اونجا برگشت گفت که خب حالا که واقعا علاقه داری پس بهت میگم که درآمد داره. و من اینجوری بودم که نگاه چه رقابتی تو این شاخه هست که اول اومد منو دلسرد کنه نرم بخونم، کمتر رقیب برای خودش بخواد جمع شه، بعد که دید نه فایده نداره حالا دیگه گوت آمد. اینجوریه. خب دیگه خلاصه من تصمیممو گرفتم و دوباره چالشام با خانواده شروع شد، اینکه نه اگه میخوای مثلا بری یه شهر دیگه حداقل برای زبان انگلیسی برو، تو زبان انگلیسی مهارت داری، میتونی باش کار کنی، میتونی ترجمه کنی، آینده داری. زبان چینی میخوای بری بخونی الکی این همه زحمت بکشی، اول اینکه از پسش بر نمیای، بعد تو تنهایی چجوری میخوای تو خوابگاه زندگی کنی، تا حالا از خونه دور نشدی، همیشه پیش خودمون بودی، نمیدونم مامانم میگفت لباساتو که میخواد برات بشوره، کی به تو غذا میده. خلاصه که پامو کردم توی یک کفش که نه الا بلا من میخوام برم تهران زبان چینی بخونم. و خب من اگه همون سال اول این تصمیم گرفته بودم رتبه میخورد، ولی خب دیگه حالا بر دلیلی خیریتی داشته و سال دوم به نتیجه رسیدم. باز به انتخاب رشته رسید، برگه 150 تایی رو برداشتم، نوشتم زبان چینی دانشگاه تهران، زبان چینی بهشتی. علامه نمیخواستم برم حقیقتا، خیلی علامه رو اون موقع علاقه نداشتم، این نزدم. بعد اومدم این دوتا رو بزنم. بعد بابام اصرار کرد که نه این سری بالاخره حالا ته لیستت ادبیات انگلیسی رو هم بزن، که من یه دونه ادبیات انگلیسی تهران زدم و یه ادبیات انگلیسی دانشگاه شیراز، 5 تا انتخاب کردم. بعد چی دیگه انتخاب رشته رو کردم، تموم شد. نتیجهش که اومد، بماند که حالا موقعی که نتیجهش اومد من مادر بزرگم تازه فوت شده بود و فقط من و خواهرم شیراز بودیم و وسط این شرایط مراسم و این چیزا یهو نتیجه رو دیدیم، زنگ زدیم به مامان و بابام بدوین بیاین دانشگاه قبول شده میخواد بره. یه شرایط اصلا عجیبی بود. یادم خیلی ذوق داشتم، خیلی ذوق داشتم، اصلا باورم نمیشد که مثلا تونستم اون خواسته‌ای که داشتم رو به دست بیارم. مثلا دیدن اون نتیجه، اسم دانشگاه، اسم رشته، رتبه، شده بودم 1000 منطقه، بعد قشنگ مثلا نصف سال قبل بود رتبه. این خیلی حس خوبی داشت واقعا. الان که بهش فکر میکنم میبینم که چقدر هیجان داشتم. خلاصه که من دانشگاه بهشتی چینی قبول شدم، تهران نیاوردم، بهشتی قبول شدم و تو برگ سبزم هم ادبیات شیراز رو قبول شده بودم. پا شدم اومدم تهران و دیگه شروع کردم و یادم اولش هم که اومدم قرار بر این بود که بابام مثلا منو برسونه، بعد 2 هفته بعدش دوباره بیاد بهم سر بزنه و جور نشد. یهو منی که مثلا نهایتا 2 روز از خونه خودمون رفته بودم خونه عموم مونده بودم، 4 ماه تهران تنها تو خوابگاه بودم، از خانواده دور بودم. هر روز به من زنگ میزدن، مامانم گریه میکرد، بابام شبا زنگ میزد گریه میکرد، خالم زنگ میزد گریه میکرد. یه جوری بود قشنگ انگار مثلا رفتم یه جا خیلی دور، اصلا کلا دیگه بر نمیگردم.
شرایط خب بالاخره برای منم سخت میشد اینجوری، ولی خب دیگه چاره نبود، تصمیمی بود که گرفته بودم، مجبور بودم پاش وایسم. مامانم هر روز بهم میگفت که هنوز دیر نیستا، تو برگ سبز شیراز قبول شدی یا ادبیات انگلیسی قبول شدی یا دانشگاه خوبیه ها، بیا. ترم یک رو گذروندم طبق عادت همیشگیم، ته کلاس بودم، هیچ چالیم نمیشد و یادم ترم یک که تموم شد، ترم دو من به مامانم زنگ زدم گفتم که غلط کردم، خیلی سخته، نمیتونم، اصلا هرچی درس میخونم نمیفهمم، از پسش بر نمیام و دیگه واقعا نمیدونم چیکار کنم، خسته شدم. مامانم بهم گفت که تا فرصت داری برگرد شیراز و جابجا کن دانشگاهت. یادمه که اون شبه من خیلی روحیم داغون بود، واقعا دلم نمیخواست شکست رو بپذیرم. برگشتم به مامانم گفتم که خب من تا آخر ترم دو به خودم مهلت میدم، اگر تونستم ادامه میدم که نخوام مثلا بعدم با خودم درگیر شم، اگه نتونستم میام آخر ترم دو تغییر رشته میدم میام شیراز. این شد اون ددلاین من تا آخر ترم دو. خب شروع کردم دوباره همون عادت همیشگیم، شروع کردم سخت درس خوندن، تلاش کردن، سرچ کردن، نمیدونم برم مثلا سایت های مختلف رو بگردم. یه مشکلی هم بود البته، اینکه کتابایی که توی دانشگاه داشت بهمون تدریس میشد خیلی قدیمی بود و متدای آموزش قدیمی بود، یعنی اساتید تلاششون رو میکردن ولی دانشگاه نمیذاشت کتاب جدید بیارن، نمیدونم چرا، مثلا چسبیده بودن به اون کتاب قبلی یا شاید نمیخواستن بودجه مثلا بدن، نمیدونم. در هر صورت که ما مجبور بودیم که همون با این چالش روبرو شده بودیم که ما نمیتونستیم بفهمیم داره چی میشه. از طرفی هم خب بعضی از اساتید بودن که انگار خوششون میومد مطلب رو بپیچونن بعد بهمون تحویل بدن و خب صرفاً بعد بزنن پای خنگ بودن دانشجو. و اینکه خلاصه مثلا استاد داشتیم تحقیر میکرد، استاد داشتیم خیلی خوب بود، حامی بود، بالاخره این بالا پایینای دانشگاه خیلی چالش بود برام. ولی هر طوری که بود این ترم دو رو من گذروندم و یه دوست چینی هم پیدا کردم، با اون هر روز درس میخوندم، من بهش کمک میکردم فارسی بخونه، اون به من کمک میکرد چینی بخونم، که به ترم 3 که رسیدم یهو من اومدم جزو تاپای کلاس. و اینکه اینجا رو من توی پرانتز بگم که واقعا اگه دوست چینیم نبود فکر نمی کنم که میتونستم این کارو بکنم، چون عملا زبان چینی منو از اون سطح رباتی برد، مثلا کردش مثل یه چینی، یعنی هر کی مثلا به من میرسید اگه تلفنی با من چینی صحبت میکرد نمیفهمید من چینی نیستم. علتش هم این بود که من با یه چینی داشتم هر روز وقت میگذروندم، عملا محیط رو برای خودم ایجاد کرده بودم. و شروع علاقه من به آموزش فارسی به چینی زبانها هم دقیقاً از همونجا بود که احساس خوبی بهم دست میداد وقتی میدیدم که دوست چینی من مثلا رفته مؤسسه فلان دانشگاه، مؤسسه آموزشی فلان دانشگاه که دانشگاه تاپ سر کلاس نشسته، انقدر یورو انقدر دلار پول داده، نفهمیده، میاد پیش من دو جمله براش توضیح میدم میفهمه. حس خوبی بهم دست میداد، احساس قدرت میکردم. خلاصه که اینجوری گذشت. ترم 3 من تازه اومدم بالا و تو زبان چینی موندم و کلی با خودم حال میکردم که نرفتم، پا پس نکشیدم و اینکه دیگه کم کم هم داشتم عادت میکردم به خوابگاه و دانشگاه و رفت آمد بین تهران و شیراز، خانواده‌ام که شیراز بودن. خلاصه که دانشگاه رو گذروندیم و همینجوری خوشحال رفتم جلو. مثلا اساتید ازم تعریف میکردن، میگفتن موقعیت بورسیه باشه بهت پیشنهاد میکنیم، همه چیزاش خوب پیش میرفت تا اینکه من افتادم توی یه چالش توی زندگی شخصی خودم و میشه گفت که یکم از نظر روحی به هم ریختم. یهو یه افت تحصیلی شدیدی داشتم در حد اینکه یه ترم مشروط شدم و احساس کردم که دوباره کلا چینی من مثلا داره میفته. هنوزم مثلا میگفتن خوب چینیت، نمیدونم مثل چینی‌ها حرف میزنی یا اینا، ولی من دیگه اون اعتماد به نفس رو نداشتم. و دقیقاً هم برهه‌ای بود که داشتیم میشدیم مثلا ترم 4 و 5
و بعد کم کم شروع میکردیم به کار کردن با زبان چینی. مخصوصا من خیلی نیاز داشتم کار کنم، حتی از نظر مالی هم واقعا به کار کردن نیاز داشتم. زندگی توی یه شهر گرون مثل تهران، اونم با پول تو جیبی، واقعا داشت بهم فشار می آورد. خلاصه که به هر زور و زحمتی بود دوباره بلند شدم، درس خوندم، وقت گذاشتم، شبا تا دیر وقت می نشستم، کلاس‌های دانشگاه هم که بود. بعد سعی می‌کردم اونجا، من سعی کردم که زبان آموز ایرانی بگیرم و چینی پایه رو آموزش بدم. خودم هنوز دانشجو بودم و اینکه خب چالش داشت برای من اینکه اعتماد به نفسش رو داشته باشم، من پاشم برم چیزی رو تدریس کنم که خودم 2 ترم پیش یاد گرفتم. خوب هم بوده که مثلا یکی دو تا تک و توک زبان آموز گرفتم، میرفتم مثلا تو دیوار و شیپور و اینا آگهی میذاشتم که زبان آموز بگیرم. یادمه که با رفیقم، یعنی در واقع رفیق داشتم همکلاسی من بود و توی کل این مسیر مثلا از ترم 3 به اون بر همش با هم بودیم دیگه، هم اتاقی بودیم، هم کلاسی بودیم، مسیر کاری رو با هم میچیدیم، مسیر درسی رو با هم میچیدیم. و اینکه خلاصه که یادمه مثلا یه چند جا با هم رفتیم مصاحبه کاری توی آموزشگاه‌ها تو تهران، آموزشگاه‌های معروف، شرایط عجیبی میگفتن. بعد مثلا میدیدی اونی که داره ازت مصاحبه میگیره از چینی خودش در با داغونه، نمیشد بهش چیزی بگی. از اون ورم خب خودمونم دانشجو بودیم، تو سطحی نبودیم که ما بخوایم بریم براش تاقچه بالا بذاریم و اینکه مجبور شدیم که همینجوری هی در به در بشینیم فکر کنیم که خب چی کار کنیم برای کار. همون موقع ها هم بود که خیلی از بچه ها میرفتن مثلا وصل میشدن به سالبالایی ها برای کار، چون مثلا بعضی از سالبالایی ها بودن که کاربار خودشون رو انداخته بودن و میتونستن بچه ها رو ببرن توی کار. ولی خب ما 2 نفر حقیقتا غرورمون اجازه نمیداد، دوست نداشتیم که بریم و بچسبیم به اینون. در نتیجه یادمه که تابستون بود، تابستون بین ترم 4 و 5 داشتیم تلفنی صحبت میکردیم. من شیراز بودم، اون شهر کرد بود. داشتیم صحبت میکردیم که چیکار کنیم، که همین که کپک نزنیم از بی پولی، همین که بالاخره فعال شیم و اینکه نچسبیم به بقیه. اونجا ایده یه پیج آموزشی به سرمون زد که یه پیج بزنیم آموزش بدیم و اینکه دقیقاً هم اینجوری بود که اول داشتیم راجع به آموزش چینی صحبت می‌کردیم. یه پیج زدیم چاینامک، اطلاعات مثلا در رابطه با شهرها و چیزای فرهنگی و جغرافیایی بود بیشتر، زبان نبود زیاد. اونو زدیم، بعد اومدیم بعد دوباره فکر کردیم، گفتیم که خب نه چاینامک نه. دوباره فکر کردیم گفتیم خب بریم تو بحث آموزش رو آنلاین کنیم. پرژن کمپس رو زدیم که این اسم پرژن کمپس رو همون دوستم انتخاب کرد و خب من هنوزم معتقدم که خیلی میشینه به این شاخه. بعد تیم جمع کردیم با بچه‌های سال پایینی یا بچه‌های مثلا از دانشگاه‌های دیگه، تیم شدیم 5-6 نفر، ویدیو می‌گرفتیم، برنامه‌ریزی می‌کردیم. بعد از یه مدت نسبتاً کوتاه این تیم از هم پاشید، نمی‌شد، ثبات نبود، برنامه‌ریزی نبود، امکانات نبود، بچه‌ها هر کس از یه شهر بود، خوابگاهی بودن و نشد واقعا اون نظمش رو نگه داشت. تا اینکه تهش دوباره شدیم خودمون 2 نفر و همون دوست منم کم کم دیگه دل سرد شد و فاصله گرفت از این پیج و شد من در واقع فقط من باقی موندم که من اینجوری مثلا کم و بیش یک گوشی سونی Z5 داشتم، با اون میمدم ویدیو میگرفتم، آپلود میکردم، توضیح میدادم و بعد یهو دیدم بازخوردش خیلی خوب بود. البته بازخوردش از سمت مثلا اساتید خوب بود، یهو مثلا سر صدا کرده بود، به گوش اساتید رسیده بود که مثلا شاگردت داره ویدیو آموزش چینی میذاره. اون موقع واقعا صادقانه بگم کم بود، یعنی مثل الان نبود که شما این استاتو باز میکنی همه دارن چینی تدریس میکنن. اون موقع اینجوری بود که مثلا تدریس میکردن ولی تو آموزشگاه ها خصوصی این پروسه آنلاین تدریس کردنه، تعداد کسایی که داشتن این کارو میکردن خیلی زیاد نبود. من نمیگم من بهترینشون بودم، صرفا میگم کم بود و توی اون دانشگاه و توی اون محیط سریع پیچید این پرژن کمپسه.
بعضی میمدن میگفتن ما دوست داریم باهاتون همکاری کنیم، چون خب مثلا بعضا پروژه ترجمه بهمون میخورد، نمیدونم مثلا همون کلاس مثلا میخواستن بردارن، بود موقعیت کاری بود، تقسیم میکردیم بین بچه‌ها. ولی بعد از اینکه تیم از هم پاشید و فقط من بودم، یهو اینجوری شد که خب بحث آموزش خیلی بولد شد و دیگه فقط تو این خط من داشتم میرفتم جلو. خودم ضبط میکردم، خودم ادیت میکردم، خودم پست میکردم، میذاشتم تو اپ‌های چینی. بعد بعضی از بچه‌های شاخه چینی میمدن مثلا ناراحت بودن، توهین میکردن بعضیا که تو داری کاری که ما داریم با پول انجام میدیم و رایگان ارائه میکنی، تو فلانی، تو اینجوری هستی، نمیدونم مانع کسب ما شدی، چرا داری رایگان آموزش میدی، باید بابتش پول گرفته بشه و اینا. یه سری چالشا بود. ولی خب گذروندیم و دوباره یه زمانی گذشت، باز با همون دوستم نشستیم به هم فکری و به این نتیجه رسیدیم که آقا آموزش چینی خیلی دارن انجام میدن. خب ما دوست داشتیم یه چیزی باشه خاص باشه، یعنی کسی انجام نده حداقل به صورت آنلاین. سال 2019 بود موقع و پرژن کمپس رو ما در واقع برعکسش کردیم. از آموزش چینی به ایرانی ها کردیمش آموزش فارسی به چینی ها. و اینجا بود که یهو شیب گرفت. یعنی ویدیوها رو میذاشتیم توی اپ‌های چینی، موقع یوتیوب هم نمیذاشتم، میذاشتیم توی اینستاگرام و اپ‌های چینی و اصلا تو گروه‌های چینی میفرستادیمش. بعد از یه مدت دست به دست شد، مثلا میدیدی که چینیه میمد پیام میداد، میگفت که یه مثلا یه عکس نوشته که من خودم طراحی کرده بودم رو برام میفرستاد، میگفت میدونی از کجا میتونم از این مدل بیشتر گیر بیارم؟ و بهش میگفتم خودم اینو نوشتم. آره بیا مثلا خودم بیشتر دارم برات میفرستم. خیلی خوب جلو رفت و دوباره مثلا همین دوستم یکم ترغیب شد برگرده توی سری زمینه ها همراهی کنه، ولی دیگه تیمش نکردیم. یعنی این بار صرفاً عمدتاً دست خودم بود. حالا هر از گاهی با این رفیق اون رفیق، این هم اتاقی، این مثلا دوست و آشنا ویدیو میگرفتم. بعد دیگه کم کم سرمایه گذاری کردم، دوربین گرفتم، نور گرفتم، بعد صدا گرفتم، میکروفون گرفتم، سعی کردم مثلا روی دم و دستگاه ها کار کنم، ادیت یاد بگیرم و در واقع یه جورایی 0 تا 100 رو بتونم بگیرم دستم و ببرمش بالا. اینجوری شد که پرژن کمپس هم اینجوری داشت میومد بالا و خیلی خوب داشت پیش میرفت تا اینکه کرونا شد و حالا توی کرونا البته من این مثلا دم و دستگاه خریدن و هزینه کردن و این چیزا رو اتفاقا توی همون بازه کرونا انجام دادم، چون تنها شدم و سرم سر میرفت و دیگه فقط میتونستم ویدیو ضبط کنم. کلاس دانشگاهم که آنلاین شده بود. برگشته بودم شیراز، 2 سال شیراز بودم، ولی خب در عین حال این دغدغه بود که آیا میتونم برگردم تهران، زندگی من چی میشه. من مثلا چند سال تهران بودم، عادت کردم، میخواستم اونجا کار کنم، الان شیراز کار کنم، چیکار کنم؟ شیراز رفتم با رستوران چینی مثلا همکاری کردم، شدم مسئول بخش فرنگیشون، مثلا مشتری بیاد توضیح بدم. یا رفتم آموزشگاه ها باز مصاحبه دادم، 1-2 تاشون اوکی بودن، 1-2 تاشون مثلا اینجوری بودن که مصاحبه گر خودی سال پایینی من محسوب میشد، گفت این خوب نیست، رد کرد. و اینکه خلاصه که گذشت و دوباره من برگشتم تهران و دیگه حالا زبان چینی رو فارغ التحصیل شده بودم. برنامه من این بود که ارشد رو برم چین بخونم. همونطور که گفتم اساتید مثلا گفته بودن که بورسیه باشه ما اسمتو میدیم، معرفیت میکنیم و اینا، ولی خب همه چیز خراب شد، چین رفتن ها کنسل شد، اصلا من آزمون HSK رو نتونستم بدم و گیر کردم یه جورایی و ناچار شدم. نمیدونستم کرونا کی تموم میشه. باز با همون دوستم نشستیم فکر کردیم، گفتیم خب چیکار کنیم. تصمیم گرفتیم که با هم کنکور زبان شناسی بدیم و آسفا بخونیم، چون که دیگه جفتمون هم داشتیم فارسی رو تدریس میکردیم و اینجوری بودیم که من سطح پایه رو آموزش میدادم، پایه که تموم میشد میفرستادم سراغ دوستم، اون پیشرفته و ادبیات باش کار میکرد. یعنی در واقع داشتیم قشنگ پرژن کمپس رو همینجوری میبردیمش جلو. و اینکه خب کنکور دادیم و
خیلی ناامید بودیم چون درس نمیخوندیم. کرونا حقیقتا درس خوندن خیلی سخت شده بود، ولی به شکل عجیبی قبول شدیم. رتبه فکر کنم شد 59 یه همچین چیزی و قبول شدم. و حالا با ترم یک آنلاین بود. من دانشگاه تهران قبول شدم و دوستم دانشگاه بهشتی قبول شد. خیلی دلم میخواست بهشتی باشم، واقعا دوست داشتم بهشتی باشم، چون اصلا یه بخشی از تحصیلم تو بهشتی هم از دست رفته بود. دوست داشتم جبرانش کنم، دوستام اونجا بودن. هرچی در به در رفتم، زنگ زدم، نمیدونم پیگیری کردم که بالاخره خب از دانشگاه بالاتر به پایینتر میخواستم برم. فکر میکردم میشه مثل کارشناسی. گفتن که نه، کلا ارشد انتقال نداره و یه جورایی میشه گفت که دانشگاه تهران گیر کردم. اوایلش خب خیلی تو ذوقم خورده بود، یعنی میدونم دانشگاه تهران شماره 1 خفن ترینه، ولی من دوست داشتم پیش دوستان باشم. دوست داشتم که یه دور از نو نخوام با محیط سازگار شم و بیام تو فضای جدید. ولی بعد دوباره فکر کردیم و گفتیم خیلی خوب، یکیمون دانشگاه تهرانیم، یکیمون بهشتیه، با اساتید این ور ارتباط میگیریم، با اساتید اون ور ارتباط میگیریم، بالاخره با بچهای این ور بچهای اون ور و گسترش میدیم اون حیطه ارتباطات و کارمون. واقعا هم این کارو کردیم. همزمان مثلا اون دانشگاه تهران میومد، رفت و آمد میکرد به اساتید، مثلا وصل بود، ارتباط میگرفت برای مقاله و این چیزا. منم دانشگاه بهشتی میرفتم، بالاخره میشناختم اونجا. همه چیز اوکی بود و رفتیم جلو و رسیدیم به پایان نامه. دانشگاه تهران در زمینه پایان نامه واقعا منو پشیمون کرد از انتخاب دانشگاه تهران. فقط 1 سال منو سر انتخاب استاد راهنما دووندن، چون نمیدونم یکی از عزیزان فکر کنم مثلا مشکل شخصی داشت، نمیدونم. در هر صورت که دانشگاه تهران رو من خیلی کشدارتر از حالت نرمال ارشدش رو گذروندم. یعنی همین الان که دارم باهاتون صحبت میکنم، من 3مین سال ارشدمه و 2 هفته دیگه دفاعمه. یعنی قشنگ 1 سال اضافه من موندم توی ارشد و خوابگاه رو دیگه بهم ندادن، مجبور شدم بیام بیرون. حالا بعد سر کشیدم، رفتم گشتم دنبال پانسیون و جا و نمیدونم جایی که از پس اجارش بر بیام، جاش خوب باشه. بالاخره همزمان داشتم پایان نامه رو مینوشتم. موضوعم هم چون به زبان چینی رفت داشت، نمیتونستم از دانشکده خودم استاد انتخاب کنم. اینم خودش یکی از چالش‌ها بود. مجبور شدم از دانشکده زبان انتخاب کنم و کلی دوندگی کردم سر کارهای اداریش. و اینکه خلاصه که اینجوری شد تا رسیدیم به این مرحله و پرژن کمپس دیگه توی این پروسه همینجوری اومد بالا. من دقیقا توی همین پروسه توی دانشگاه تهران که بودم، به پیشنهاد یکی از هم اتاقی هام شروع کردم به آپلود ویدیو توی یوتیوب. حالا اون موقع هم مثلا بیلی میذاشتم که حکم یوتیوب چینی ها رو داره، توی دوین میذاشتم. بعد دوباره از چند وقت پیش مثلا شروع کردم باز به پیشنهاد یکی دیگه از دوستان سال بالایی گذاشتم توی رد بوک که اونم مثل اینستاگرام برای چینی ها. و اینجوری شد که خب بازدید و بازخورد ویدیوها خیلی بیشتر شد، مخاطبای بیشتری جذب شدن. منم دیگه با توجه به اینکه شاخه تحصیلیم شد آسفا و تخصصاً آموزش فارسی به غیر فارسی زبان‌ها رو رفتم خوندم، دیگه فقط با چینی‌ها کار نکردم، زبان آموز عرب می‌گرفتم. مثلا از روسیه مثلا پیش میومد پیام میدادن برای کلاس، و از آلمان بود، بالاخره کشورهای مختلف. و خب دیگه اوکی بودم، یعنی چون بدونی وقتی رشتهشو خوندی، تخصصش رو داری دیگه اوکی. ولی همچنان خودم رو به عنوان یک متخصص آموزش فارسی به چینی زبانها میدونم، چون بالای 5 ساله دارم تو این حیطه کار میکنم. الان دارم کتاب مینویسم با دانشگاه شاید بهتر باشه نگم، بعد یقام میچسبن. کتاب مینویسم، ترجمه میکنم، کلاس برگزار میکنم باز توی دانشگاه ها، خودم خصوصی کلاس برگزار میکنم، همکاری میکنم با آموزشگاه ها، چه میدونم با مثلا شرکت های چینی. و اینجوری شده که دیگه این شده خط زندگی من، آموزش فارسی به چینی زبان ها، همزمان به ایرانی ها هم همچنان
من چینی رو آموزش میدم، چون از روز اول پرژن کمپس اون جرقش از این خورد و من هیچ وقت نذاشتم که آموزش چینی توی این پیجه بخوابه. حالا خیلی وقتا کمتر میتونستم کلاس برگزار کنم، نسبت زبان آموزای خارجی به ایرانی خیلی مثلا بیشتر میشد، ولی به نظر من باز تا همین حدی هم که از پسش بر اومدم و تونستم واقعا ارزشش رو داشت. همین. مرسی که گوش کردین. میدونم خیلی طولانی بود، امیدوارم حوصله‌تون سر نرفته باشه. برای همه امیدوارم که همه دوستان اون مسیری که تو زندگی خودتون علاقه دارین بهش رو پیدا کنین، برین دنبالش و با ذوق و شور و هیجان دنبالش کنین، به دستش بیارین. قطعا لذت بخشه، قطعا حس خوبی داره. من که هنوز خیلی مسیر طولانی پیش رومه، من از این فاز من خیلی موفقم، من خیلی فلانم ندارم، من فقط اون جایی هستم که باید باشم. یعنی حس رو دارم، واقعا همون جایی هستم که باید باشم. هر روز دارم سعی میکنم چیزای بیشتری یاد بگیرم، چه تو مثلا بحث شبکه‌های مجازی، چه تو بحث زبان، چه تو بحث آموزش تو حیطه‌های مختلف. و به نظر من همین که آدم علاقه داشته باشه به شاخه خودش، احساس نمی‌کنه که فرسوده میشه توی این مسیری که داره وقت میذاره برای خواستش و برای هدفش. امیدوارم که بتونید چیزی رو پیدا کنید که با خوشحالی براش بمیرید. مرسی که گوش کردین. تا ویدیوی بعد، خدا نگهدار.